همه ما عاشق فیلم‌هایی هستیم که با پایان بندیشون مغزمون رو منفجر میکنن. داستان‌هایی که ابتدا به نظر ساده میرسه، اما هرچی جلو میره بیشتر معلوم میشه که اونها از همون اول داشتن با همون بازی میکردن. سلام، من شکوفه هستم و تو این ویدیو میخوام 10 تا فیلم با پایان بندی شوکه کننده بهتون معرفی کنم که احتمال زیاد ندیدینشون. اکثرمون فیلم‌هایی مثل گان گرل، اینسپشن، شاتر آیلند، فایت کلاب و سیکس سنس رو دیدیم که با پایان بندیشون و پیچش داستانه یا همون پلات تویست ما رو شوکه کردن. امروز میخوام لیست 10 تا فیلم رو بهتون بدم که به همون اندازه شوکتون میکنه. فیلم‌هایی که به محض اینکه فکر میکنید داستانش رو متوجه شدید، با یه ضربه فنی همه چیز رو عوض میکنه. پس بزن بریم. شماره 10 دویزیت محصولی از 2015 با امتیاز 6.3 از IMDb و 68% از راتن تومیتوز. داستان راجع به 2 خواهر و برادری هست که برای اولین بار به ملاقات پدر بزرگ و مادر بزرگشون توی یک مزرعه دورافتاده میرن. با اینکه مادرشون بهشون گفته رفتار اونها یکم عجیب غریبه، اما وقتی اونجا میرسن میبینن که خیلی بیشتر از یکم عجیب غریب هستن و هر روز زندگی اونجا وحشتناکتر میشه. It's bedtime. The visit. Don't be scared. It's just Nana. شامالان که کارگردان The Sixth Sense هم هست، توی این فیلم هم ترس رو توی قالب سیف و خانوادگی پیش میبره، با این تفاوت که خانه که جای امنیت هست اکنون جای رعب و وحشت هستش. اگه از فیلم‌هایی که توی فضای بسته مثل خونه تعلیق ایجاد میکنه لذت میبرید، حتما پیشنهاد میکنم که این فیلم رو ببینید. پایان بندی شوکه کننده است. شماره 9 سیکرت ویندو محصول سال 2004 با امتیاز 6.5 از IMDb و امتیاز 46% از راتن تومیتوز با بازی جانی دپ و جان تورتورو. داستان فیلم در رابطه با مورت، یک نویسنده‌ای که به تازگی طلاق گرفته و دچار بحران‌هایی شده و الان برای نوشتن اثر جدیدش به یک کلبه توی جنگل پناه میبره. یک روز یک غریبه میاد و میگه که تو داستان‌های من رو دزدیدی. You stole my story. I don't believe I know you. I know you, Mr. Rainey. That's what matters. You stole my story. The guy calls himself Shooter. این غریبه شروع میکنه به تهدید کردن مورت و اون رو بسیار میترسونه، با اینکه مورت میدونه که این داستانها رو خودش نوشته. My ending. بازی جانی دپ توی این فیلم فوق‌العاده است و این فیلم یک بازی موش و گربه‌ای رو راه میندازه که مرز بین واقعیت و توهم نویسنده رو کم کم از بین میبره. شماره 8 A Perfect Getaway محصول سال 2009 با امتیاز 6.5 از IMDb و 63% از راتن تومیتوز با بازی کریس همزورث و میلا یووویچ. Drop me off right here. As beautiful as it is remote. Only 2 ways, in and out by foot or by kayak. داستان راجع به یک زوجه که برای معسلشون تصمیم میگیرن برن هوایی. اونجا شایعاتی در رابطه با یک قاتل سریالی به دست میارن که داره توریست‌ها رو شکار میکنه. همونجا با یک زوج دیگه آشنا میشن و کم کم شک میکنن که کدوم یکی از اونها واقعاً قاتل است. Some toothpick. There's no place to hide. Interesting guy, Cliff. Yeah. It's good reflexes. فیلم مدام شما رو فریب میده. هر لحظه شما رو بین مضمون‌های مختلف جابجا میکنه و هر لحظه که احساس کردید واقعا فهمیدید قاتل کیه، یک مدرک جدید میاره و شک شما رو به سمت دیگه‌ای میبره. شماره 7 The Mist محصول سال 2007 با امتیاز 7.1 از IMDb و امتیاز 73% از راتن تومیتوز. یه طوفان باعث میشه که شهر داخل یک مه بسیار غلیظ بره و عده‌ای از افراد اون شهر توی یک سوپرمارکت گیر کنن و متوجه میشن که موجودات عجیب غریبی دارن انسانها رو شکار میکنن. It's death.
Where for? Let us know you got at least 300 feet. There's nothing out there. Nothing in the mist. What if you're wrong? Then I guess the joke would be on me. به آثار استیفن کینگ علاقه دارید، این فیلم هم بر اساس یکی از رمان‌هاش به همین اسم ساخته شده. این فیلم درباره هیولاها نیست، درباره اینه که وقتی انسان‌ها تو موقعیت‌های خطرناک و ترسناک قرار می‌گیرن چجوری به جون هم میافتن و پایان بندیش واقعاً شوکتون میکنه. میتونم بگم که یکی از بی‌رحمانه‌ترین پایان بندی‌های سینماییه. شماره 6 لافت محصول سال 2008 با امتیاز 7.2 از IMDb و 79% از راتن تومیتوز. داستان راجع به 5 مرد متأهله که یک آپارتمان مخفی دارن که در اون رابطه‌های یواشکیشون رو برقرار میکنن. یک روز یکیشون از خواب بیدار میشه و میبینه یک زن غرق در خون توی رخت خواب دراز کشیده. نکته داستان چیه؟ نکته اینه که فقط این 5 مرد این کلیدو داشتن و این کلید غیر قابل کپی بوده. یه معمایی جنایی و کلاسیکه که شما همراه شخصیت‌ها باید ببینید که کدوم یکیشون دروغ میگه. پازل بندیش بسیار عالیه و همچنین 2 تا ورژن داره. این ورژن که معرفی کردم نسخه اصلی و بلژیکیش هست که خب من خیلی بیشتر دوستش دارم. یه ورژن دیگه داره محصول سال 2014 است و بسیار هم پرستاره است. اگر دوست داشتید اون یکی ورژنش رو هم ببینید. شماره 5 آیدنتیتی محصول سال 2003 با امتیاز 7.3 از IMDb و 63% از راتن تومیتوز با بازی جان کیوزک. 10 تا غریبه توی موتل توی طوفان گیر کردن. از همون اول متوجه میشن که یه چیزی راجع به این مکان درست نیست. یکی یکیشون کشته میشن و اما نکته جالب داستان اینه که همه این افراد یه جوری با هم در ارتباط هستن. There was a storm. It was an accident. We had an accident. And we got stuck and we couldn't get out. We couldn't get out. آیدنتیتی یکی از بهترین فیلم‌های معمای روانشناختیه که شما رو توی لایه‌های پیچیده‌تری از داستان وارد میکنه. پایان بندیش جوریه که شما دوست دارید دوباره بزنید از اول و فیلم رو با همه سرنخ‌هاش یک بار دیگه ببینید. شماره 4 Forgotten محصول سال 2017 با امتیاز 7.4 از IMDb و 80% از Rotten Tomatoes. 형이 내 눈앞에서 납치됐다. 지옥 같았던 19일 후 형이 돌아왔다. داستان راجع به جینسوکه که برادرش رو بوده میشه و بعد از 19 روز برمیگرده. اما اونجاست که متوجه میشه انگار برادرش دیگه برادر خودش نیست و شروع میکنه به تحقیق کردن در رابطه با کل زندگیش و میفهمه که همه زندگیش دروغی بیش نبوده. 너약 먹었어? 그 사람 형 아니야. سینمای کره توی فیلم‌های معمایی جناییش رقیب نداره و این فیلم هم یک معمایی روانشناختی جناییه که با هم ترکیب شده و یک نتیجه خیلی دلنشین رو بهتون میده. شماره 3 Predestination محصول سال 2014 با امتیاز 7.4 از IMDb و 83% از Rotten Tomatoes. داستان راجع به یک مأمور سفر در زمانه که باید جلوی یک بمبگذاری رو بگیره و فیلم پر از پارادوکس زمانیه. یعنی چی؟ یعنی هرچی جلوتر میره داستان پیچیده‌تر میشه و اونجاست که میفهمید هویت شخصیت‌ها خودش یک معمای پیچیده است. The man that ruined your life. Would you kill him? اگر به فیلم‌های علمی تخیلی علاقه دارید و پیچش داستانی هم براتون یک مزیت به حساب میاد، این فیلم رو حتما بهتون پیشنهاد میکنم. شماره 2 سرچینگ محصول سال 2018 با امتیاز 7.6 از IMDb و 92% از Rotten Tomatoes. یه پدر پس از ناپدید شدن دخترش خودش دست به کار میشه و شروع میکنه به گشتن دنبال اون توی دنیای دیجیتال و رد پای آنلاین اون رو دنبال میکنه. اینجا هر کلیک میتونه شما رو به یه سرنخ جدید برسونه. Right? Kind of. Why did you invite her to study group? I'm trying to get into Berkeley next year. When was the last time you saw her? She did not run away. Local team been missing since last Thursday.
سرچینگ از اون فیلم‌های مدرنه که شاید اولش براتون سخت باشه. از دل صفحه نمایشگرها و وبکم‌ها داره فیلم رو بهتون نشون میده. اما چیزی که بیننده رو واقعا نگه می‌داره تا آخر فیلم دنبالش کنه همون قصه و روایتش هستش. به نظر من فیلم انقدر خوش ساخت و جالبه که ارزش دیدنش رو داره. حداقل امتیازش که اینو میگه به. و اما شماره 1 این لیست The Game محصول سال 1997 به کارگردانی دیوید فینچر با بازی مایکل داگلس و شان پن با امتیاز 7.7 از IMDb و 77% از Rotten Tomatoes. نیکولاس یک تاجر ثروتمنده که هیچ هیجانی توی زندگیش نداره و برادرش یک روز بهش یک کادو میده، دعوتنامه برای شرکت در یک بازی. بازی شروع میشه اما کم کم نیکولاس متوجه میشه که این بازی داره یک شکل دیگه میگیره و داره زندگیش رو نابود میکنه، اما نمیتونه از این بازی بیاد بیرون. This is for you. Consumer Recreation Services. Call that number. Why? They make your life fun. کارگردانی دیوید فینچر اینجا توی اوج خودشه. فیلم جوری شما رو میندازه وسط داستان که احساس میکنید خودتونم وارد این بازی کثیف شدید. This is all the game. Right now, I am extremely dangerous. You're behind the whole thing, aren't you? و پایانش جز شوکه کننده ترین پایان بندی های این لیسته. خب اینم از 10 تا فیلمی که پایان بندیش باعث میشه مغزتون سوت بکشه. بهم بگید که چند تا از این فیلم ها رو دیدید، کدوماشو قرار نگاه کنید و فکر میکنید کدوم فیلم ارزش داشت توی این لیست باشه ولی من ازش اسم نبردم. بچه‌ها حتما کامنت بذارید برام، من کامنتاتون رو میخونم و خیلی ممنون میشم که با لایک و سابسکرایب از من حمایت کنید. خدا حافظ.